دوستایی که نو د دلنواز پرودکشن هم ده چینل سابسکرایب کید. دوستا همونطور که روی یک تصویر میگیرین هاشم رضایی قیرگونی اینا بسیار بهترین کار رمونه که بله بام را قیرگونی مونه تا که اولیشم یا خانهشم که است چقک نکنه. شما میتونین که دا آقای هاشم رضایی قیرگونی والا که اینجی فوتو دیده است، نمبرش دیده است، شما میتونین رابطه کنین که بسیار د قیمت مناسب که دی استادای خمده دیوالایشم را قیرگونی منه. ناگفتنم نه دوستا، دیوالایی که چگ میشه رای حل چی فقط امی است که یا او را از سر نو پلاستر گرفته سیمیت کنه یا کسته قیرگونی کنه و قیرگونی کسته بسیار ارزانتر مفته و بسیار مناسب مفته و شما میتونین که دا ازی استا هاشم رضایی شما کانتکت کنین، زنگ دین، اینا عمده دیوالایشم را قیرگونی منه بسیار دا مناسب قیمت. ناگفتنم نه که آدرس از اینا است نزدیک امام بارگاه امام حسین منور کالونی هزار تاون کویتا و شماره از اینا دیده است. شما میتونین که د شماره واتساپ و شماره لاین از اینا زنگ دین و رابطه کنین و هر رقم که شما خواسته باشین مطابق میل شم دیوالایشم قیرگونی منه. دیگه امید منم که شما رابطه کنین و مشکلات شما هم حل شونه و قد آقای هاشم رضایی صاحب همکاری داشته باشین و کارهای خورک است از پیش از اونا مکمل کن. تا دیگه برنامه را وقتشم خوش، خداحافظ.